نیکولای رومانوف آخر انتظار روسیه بود که سالها بر روسیه پهناور حکومت کرد، تا زمانی که انقلاب اکتبر در سال 1917 بساط حکومت تزاری رو برچید و کمونیستا به قدرت رسیدن. در جولای 1918 تزار نیکولای همراه همسرش الکساندرا و فرزندانش در اماراتی در حومه سن پترزبورگ به دست بلشویک‌ها قتل عام شدند. گفته میشه که تزار قبل از دستگیری بخش اعظم ثروت خودشو به صورت جواهرالات و شمش‌های طلا در محلی پنهان کرده بود. اون قصد داشت اونا رو با خود به خارج از کشور ببره. با مرگ تزار راز این گنج افسانه‌ای هم همراه اون به گور رفت. چقدر شده بهش؟ قابل نداره. قربونه. 2 تومن. چقدر؟ 2 تومن. از اوین تا محل ما همیشه 1 تومن بودی. مثل که خیلی وقت اون تو بودی ها. نه، فقط 6 ماه. کریم نگاه. باره واقع کریم. باره موسی گارنی. حالت خوبه انشالله. کی از سفر برگشتی؟ یه نیم ساعتی میشه. سلام کریم. سلام نکردی. خوبی؟ این دفعه اشتباه شده بود جون تو. یه سری به جورجیک بزن مثل که کارت داشت. باره موسی و جورجیک. باره. کریم. چاکریم. تو خجالت نمیکشی؟ که میخواد از این کارو بردی؟ تو فکرشه. تو فکر هیچی نیستی. ببینی برو بشین یه چایی با گاتا برات بیارم. این گاتا بعد زندان میچسبه. زهر مار. تو به پدرت نمونده دیگه. دوست داره همون جورجی. چطوری آرمن؟ لقا چی میکشم؟ باری کلا. تو چطوری پیره من؟ نوارم برام. آره؟ من نبودم خوب تمرین کردی؟ نگی به تمر. بفرما. پوزتو میزنم. زاده نشده. بچین تحالیت کنه. میخوای چاریچ به نفع تو؟ اول برو کتاب آموزش تفریح من خوب حفظ کن. بعد بیا کره بخون. باز ما 6 ماه نبودیم. کره خودمون رو از خودمون خوندی؟ معرف کریم. سلام رفیق جون. رفیق چایی رو برسو ما این آلیش کنم. اما میگم اینجا بند سوت و کور شده. جمع میکردی یک کله پزی میزدی. کم. تو بهتر یه فکری به حال خودت بکنی. من تو فکرشم. غلط کردی. من کم بود. ببین یه پیشنهادی برات دارم. هم بفرما. تو بچه همین محلی.
خانواده دوستای ما بودن. اون پدر خدا بیامرز تاج سر ما بود. هی تو اون پدر شما بگو نقشت چی؟ جفشیش جفشیش بول نشو اول به شما سر ببین تو زی دستپای ما بزرگ شدی، بچه شهر محل بودی، ولی بچه بدی نبودی. من میگم دست از این دوزی کلکات ورده بخونید تو همین کافه پیش خودم مشغول شد. همون پارسال هم اینو گفتی ها، فقط یادت رفته. دهنه تو بکن گوش دو باکن موکر. ببین بیا همه جا مشغول شد. من وصیت میکنم این سرم گوشم زمین نصف اینجا به اسم تو شد. ببین من جز این حرمت که کسی ندارم. این هم که وضعش میبینی چطوریه؟ یکی میخوام بعد من اینو جمع جونش کنه. نه ایشالا که حالا حالا عمرتون هست و زد به یارو. زنده است؟ آره هنوز زنده است. مرد اسم این چه طرز رانندگیه؟ بابا یکی زنگ بزنه آمبولانس بیاد. نه بابا این تو آمبولانس بیاد ریق رحمت سر کشیده. خودم میبرمش. بیارینش تو ماشین. باشه بگیر باشه. مالش دیگه تمومه. اورژانس می‌خواد چک کنه. بیارینش مالش. زنده. باش باش. خدا یه کاری بکن. خدا داره. باشه بیا. باشه. باشه باشه. بکنم دیگه مرده زنده. نه بابا این دیگه نفس نمیکشه. شماره شو برش کردیم جلوی یه ماشین بگیر. کیه میشناسی؟ دوتر بجام یه کاری بکن بابا. آرشیده که چه حاله؟ داره خیر خیر میکنه. میره بمونه رو دستمون؟ نه فعلا که داره خیر خیر میکنه. جان خودم بمیره میمونه رو دستمون. با بنده تو کوچه پس کوچه برو گازشو بگی. آرشیدو داری میریم بیمارستان ها؟ آرشیدو که نمیره بمونه رو دستمون. میرسیم حالا. ای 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 چیزی میخوای بگی؟ گنج تزار. چی؟ گنج تزار. گنج کی؟ مرد؟ دو راتو برو. در چه حاله؟ بابا داره میمیره تونتر برو. آرشی دو در روز با منی؟ فوش دار در روز در روز در روز آه. در روز در روز کجای در روز؟ آرشیدوگ نمیری بسر؟ میزید خودتی؟ آره خودم دو حرفتو بزن. خدا رو شکر که پیدات کردم نیکتا. منو خوشحالم. بگو گنج کجاست؟ گنج بقاب دو سر خونی معتزد نیا میراث تزار نوکرت معتزد نیا عقاب دو سر در روز در روز بخت داره میمیره. میگم حالا اسمو شهر درست نشه. چه شهری؟ جمع سم با ست تا شاید اقلن اونجا بود. مشکلی ببخشین شما این پیره مرد تصادفی آوردین اینجا؟ بله بله من آوردمش خانم. خوبن الان؟ حال شما خوبه انشالله؟ متاسفانه فوت کردن. ای بابا اصلا سرم گیج رفیق. میخوای فشارتون رو بگیرم؟ من تشکر میکنم بله. شما لطفا پرش کنید. خدمت. ماشینم عوض کردم اگه پلاکو دیده باشم. حالا که چی میگی؟ آره بابا مرده. مطمئنم که مرده. خودم رفتم تو پرسجو کردم جلو بیمارستان. فکر نکنم چون تا اینجا رو بیهوش بوده.
من به تماس میگیرم. الو کریم آقا، این آرشیدوک مرد. آره سلام کریم جان. عمو جورجیک حالش بد شد دیگه، نمیتونه صحبت بکنه. ما تو خیلی ممنونیم، لطف کردی عزیزم. خب البته بنده خدا سنش بالا بود، عمر خودشو کرده بود. آره ببینم کریم جان، تمام مدت که میبردیش بیمارستان بیهوش بود؟ یعنی اصلا بیهوش نه، هزیون میگفت؟ آقا ولی خوب بیمارستانی بود، رسیدگی میکردن انصافا. ببینم این یارو خدا بیامرز شنیدی چی گفت یا نه؟ چیز خاصی میگفت؟ اصلا دم مرگ بود دیگه، پرت و پلا میگفت. قبول داری؟ میگن دم مرگ پرت و پلا میگن. اصلا ولش کن، حالگیری بود. حالگیری بود. آره من میرم سینما یه فیلم ببینم، بلکه حالم یه خوری جواب یه دفعه که این بابا بیم بیرون. خوب فکریه، اگه میگه بیا با هم بریم. نه قربونت برم، من بعد برم کتاب خونه رو پایان نامه هم تحقیق کنم، من دانشجو فوقم آخه. داروس من از لحظه ای که شما رو دیدم حس زدم که تو کار ذوقی هستید، شرط میبندم هنرمندید. اختیار دارید، هر از گاهی یه سازی میزنی ولی صداش صبح در میاد. آدم تو شغل ما یه پا روانشناس میشه. بله بله، 30 سال به مردم خدمت کردیم. اون وقت آقای معتضدنیا هم همین جا بودن دیگه. منصور معتضدنیا؟ بله، گذر فروردین پلاک 756. ببین من چه حافظه ای دارم. بله بله باریکالله. واقعا ولی ایشون دیگه اینجا زندگی نمی کنن. خونه رو بخشیدن به همسر آخرشون، خانم کتوایون معتضدنیا. خودشون هم رفتن خانه سالمندان. ملافر روش بکشم. ببخشید شما با من کاری داشتید جناب سرهنگ؟ بله کار داشتم، یه دندونم خیلی اذیت میکنه، یه مدت نظر خودش میاد. باز دندونای آقای شمس و اشتباهی برداشتی؟ خواهش میکنم، همچین چیزی نمیشه. بلند شید برید دنبال آقای شمس، پیداش کنید، دندوناتون دهنمونه. نمیشه همچین چیزی. بنده پاشو پاشو آفرین پاشو. ببخشید معطل شدید. خواهش میکنم، مشغول سرکشی بخش بودم. شما ببخشید که من بعد موقع مزاحم شدم. شما نم همچین چیزی نمیشد. جما تفلی ببین به چه روزی افتاده، یه روز واسه خوش جناب سرهنگ بوده. نه سرهنگ نیست، خیاطی داشتی، فامیلیش جناب سرهنگه. خب چه کمکی از من ساخته است؟ راستش من تازه از خارج از کشور اومدم، اومدم بستگانم رو ببینم. شنیدم که عموی بنده اینجا تشریف دارن، این که گفتم یه سری بهشون بزنم بعد نیست. آفرین، بسیار کار خوبی کردیم. نمیدونین که این تفلیا چقدر نیاز به این کارا دارن و این ملاقاتا چه تأثیری توی روحیه اینا میذاره. بله خب به من بفرمایید ببینم اسم عموتون چیه؟ جناب معتضدنیا. من خودم معتضدنیا هستم، شاهین معتضدنیا.
خیلی وقت بود ایران نبودم، تازه برگشتم. من که نمیدونم چی بگم، همینقدر میدونم که خیلی عجیبه. آره خیلی عجیبه. اومدن شما از خارج، اومدنتون امروز به آسایشگاه. بله بهتون ترسیت میکنم. بله آقای معتضدنیا همین دو ساعت پیش فوت کرد. مرد؟ یعنی فوت کرد؟ بله متاسفانه در این مدتی که ایشون اینجا مهمون ما بودن هیچ کس ملاقاتشون نیامد. هیچ کس. مهم نیست، خودتون رو ناراحت نکنید. مهم اینه که خاکسپاریش بی کس و کار انجام نمیشه. شنیدین که جنازه میگن رو زمین نمیمونه؟ بله خیلی مهمه. چون میدونید بودجه ای که ما برای اینجور مراسم داریم خیلی محدوده، که با آمدن شما دیگه قضیه حل حل. بله امروز ازت شده شاکرین. خانواده خوبه انشالله؟ آبجی محترمه؟ نه بابا عجب خریه، دارم احوال پرسی میکنن. خودت خوبی ناصر جون؟ قربانه. آقا یه سوال ازت داشتم، من چقدر بهت بدهکار بودم؟ یه لحظه ببینم آقا پسرمه. نه رفیقمه، من دارم با رفیقم حرف میزنم. الو ناصر جون چقدر؟ قربونه صاحبش قابله چاکریم. یه کنی؟ بیشتر نبود؟ داری تعارف میکنی؟ آقا پس یه کاری کن، بکنیمش دونیم به جان ناصر. الو الو عمو جورجی چاکریم. یه لحظه ببینم آقا پسرمه. نه بابا جو من دارم با رفیقم حرف میزنم. خب چشم من باز نگاه کن. چی شده؟ ببینم مرد که پوپیوز یعنی شما فکر میکنه من صدای پسرمه نمیشناسم؟ شما همهش داره با من بازی میکنه. الو عمو جورجی خوبی؟ نه چیزی نی، یارو معلوم نی با خوش چند چنده. آره آقا من اومدم اونجا تصادف شد و حرف تو حرف شد یادم رفت بگم. یه تومن پول میخوام. یه میلیون. آی قربونه چاکری. آره نه پرسی که، خودت که وضعیت ما رو میدونی همون. آره آره یه لحظه ببینم آقا پسرمه. همون جورجی یه دقیقه با این بابا حرف بزن، ما رو کچل کرد. آره آره پسرت بیا. بگو نیستش دیگه، حوصله‌اش ندارم. الو عمو دست درد داغ و دلم از جفا شکست. آن یک سه دست غیر و این دگر از جفا شکست. رحمان قره یرغل فاطمه سلام. خاک تیره دلبر ما را عزیز دار. ای خاک تیره با تو هم حرف ما را گوش کن. این منصور معتضدنیا یه یادگار از خودش باقی گذاشت، اونم برادر زادشه. چه کرد این ابوی بابفا در زمان حیاتش؟ چه کرد این ابوی بابفا؟ چشمان شما را گریان دیدم باشد که لبهاتون. آره برادران دست شما درد نکنه، قدم رنجه فرمودین. انشالله تو شادیاتون شرکت کنیم. وسیله ایاب و زفاف آماده است، بفرمایین تشریف ببرین سوار شین، در خدمت تو هستیم. کلن فاتح خوشمدی او کاری نباشه مجلس بگرد من اومده. خوشبختانه مثل که پسر مرحوم هم رسیدند و دادنی پدری کمر آدم در زمان حیاتش.
صحبت اینجا چقدر چین روز دار جبا باشو خودتو کنترل کن باشو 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 خودتو کنترل کن تو اینجا چه غلطی میکنی؟ مادت اینجا چه غلطی میکنی؟ تک خورا بجارمو بچه قرطی دومتو میزنی رو کولت میزنی به چکو و اینا میزنم در امان تو سرویس میکنم امو جان پدر جان پدر به گردی میذارم میراث تزارا صندوقی والا بکشی مالیدی اصلا چه غلطی میکنی؟ به همه میگم چیوزی؟ هفتاد سی پنجا پنجا شست چل پنجا پنجا سک خورم اونجا پدر این تمام اموال شخصی باقی مانده از مرحوم معتضد نیاست همین؟ نه خیر بازم هست نمیفهمم تو اصلا این واسه چی کاره حسنی؟ دبه نکن دیگه بابا یه حرفی زدی میشه تمام شد رفت یارون اومد از کف خیابون جمعش کنیم این گنج مال منه من رسوندمش مثلا تلیقه ماشینم هم خوندی شد تازه هر رو مهد باشه ولی گفته باشم پول مراسمو نصف نصف میما میگم دیگه باشه اینم هست خدمت شما نمیدونم طاقت دیدن یادگارای پدرمو دارم یا نه من از تک تک اینا خاطره دارم آخ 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 شورتمو سش مونده ملکی املاکی عقاب دو سری چیزی این بی خودی چجوری خودمون رو اسکل کردیم گنج کجا بود تو این دور زمونه والا طرف دم مرگ هزیونی گفت ما رو به گوچه رو جدی گرفتیم بی خودی خرج تفن و کفن رو مفت گردن جان خرج حالا هرچی آقا گنج زدیم مخلصتم خیلی خوشحال شدم استاد جان 500 رد کن بیاد بالا بجون جان 1,000,000 تومان خرج تفن و کفن یارو شده نصفش میکنه 500 رد کن بیاد مخلصتم هستم خدا شاهد گنجو پیدا میکردیم بیشترم بهت میدم الان شرمندم به خدا دستم خالیه ادا در من یه عوض و روزت معلومه داری بجون بذار یه حقیقتی رو بهت بگم ماشین مال من نیست راستش مال نامزدمه من خودم آشولاشم باور کن من بگه 10 تومن پول تو جیبم نیست بی بگه نمیرم سینما یه فیلم ببینم بلکه سوزشم برطرف شه میخوای بیا بریم نه قربونت برم من کتابخونه بعد برم تا سالهای سال دولت شوروی همه جا رو برای یافتن گنج زیر رو کرد اما اثری از گنج پیدا نشد آرام آرام مردم قانع شده بودند که ماجرای آن گنج افسانه بیش نبود اما این همه ماجرا نبود شورای سلطنتی روسیه یک گروه مخفی ضد دولت شوروی بود هسته مرکزی این شورا توی پاریس بود اونها نسلا در نسل نگهبانان میراث تزار بودند کمتر کسی اینو میدونه در 1974 مامورای کاگبه تا یک قدمی کشف این راز تاریخی پیش رفتند درست در آخرین لحظه میراث تزار با کمک دیمیتری شوستاکوویچ آهنگساز بزرگ و عضو ارشد شورای سلطنت نجات پیدا کرد
او این میراث رو از چنگ مأمورات در آورد و از روسیه خارج کرد. شورای سلطنت تصمیم گرفت گنج تزار به پاریس منتقل نشود. اونها این گنج رو به محلی منتقل کردند که به فکر احدی هم نمی رسید. ایران. But I know what is wrong and I die for the... رنگ بد میاد. خوشگل شدی. God is not that simple. In my secret land. خوبی عزیزم. با تو که هستم خوبم. موش بشو. یه موش بشو بر فرشه. ای جان. ای جان. ای با مزه میشه. پای سیب بخور. پای سیب دوست ندارم. بخور، پای منه. جورابت شستی؟ فرشت میگم یه چیزی توی موبایل داره اذیتم میکنه. چی؟ یه شماره است که نمیشناسمش. ببین ما میخواییم یه عمر با هم زندگی کنیم. این بی‌اعتمادی اذیتمون میکنه. تا اگه جای من بودی اعتماد داشتی؟ با اون همه دروغی که ازت شنیدم؟ اون سابقه درخشانت دیوونه. تو خودت به من بگو از تو بهتر کیو میتونم پیدا کنم؟ خوشگل، هنرمند، روشنفکر، خوش اخلاق. پرشد میدونی تو با بقیه مردا فرق داری. تو خیلی خوب منو درک میکنی. من اصولا خوب درک میکنم. این وسط تویی که داری ضرر میکنی. من جاتو دارم بیشتر فکر میکردم. فکر کن. اوی میکشمت. منو میپیچونی پرشه داره؟ نه به جان عزیزت. ببین من که تو آخر عمر بیخری شدم و خیالت راحت. من منظورم بودش که من چقدر خوشبختم که بین این همه کیسای خوبی تو؟ چی داشتی؟ چی داشت میگفتی عزیزم؟ من داشتم میگفتم که یادم رفت. داشتی میگفتی اون شماره تلفن مال کی بود؟ تحقیق پاینامه خوب پیش میره؟ به تو چه؟ اصلا کی به شما اجازه داده سوار ماشین بشی؟ بفرمایید بیرون لطفا.
ببین بچه قرتی، زاده نشده کسی که بخواد کریم رو دور بزنه، فهمیدی؟ ببین آقای کریم، بذار من توضیح بدم. یه حرف مفت نزن وحشی. با چی وایسادی یارو رفت؟ گوساله. بجون بیشور ببینم اینجا کجا بود؟ رو تابلو نوشته بود. این که دیدم، خواستم اینو حواست هست یا نیست؟ آره؟ اصلا ما واسه چی میدیم دنبالش؟ چیکار کنیم پس؟ آقا به دوسر رو که با خودش نمیبره، لابد تو خونه هست دیگه. میدونم. وای میدونی واسه چی میدیم دنبالش؟ بریم خونهش. ببین روش من با روش تو فرق میکنه. من دیوار مردم بالا نمیرم. نگاه کن. البته بگم با همین سادگی هم نیست. من صبح خونهش رو دید زدم. دو تا سگ داره اندازه اولاق. دزگیرم داره. یه باغبونم تو حیاطش ول داده. ول داده باغبونو. تو ول میچرخید واس خودش دیگه. ببین منو. میخوام الان کار یادت بدم. آقا کریم داره میخونه. داره میخونه. نگاه. داره شما رو منو میگیره. نگاه. ای جان. هلو گود مورنینگ. آقا شما زدی به ماشین من فرار کردی؟ روزتون بخیر خانم. چقدر از شنیدن صداتون خوشحالم. نگران بودم که اون یادداشتی که براتون گذاشتم پیدا نکرده باشید. یعنی چی آقا؟ ببین چیکار کردی ماشینو؟ واسه من یادداشت می‌ذاری؟ من کاملا حقو به شما میدم. من واقعا یک لحظه کنترل اتومبیل رو از دست دادم. یک کودک پرید وسط خیابون و من مجبور شدم که برم توی اتومبیل شما. اتفاقا من یه مدتی هم کنار اتومبیلتون ایستادم، منتظرتون شدم که تشریف بیارید، ولی از بیمارستان تماس گرفتن با من و گفتن که بیمار اورژانسی است. مجبور شدم که صحنه تصادف رو ترک کنم. من فراموش کردم که خودم معرفی کنم خدمتتون. دکتر حسابی هستم، فوق تخصص جراحی زیبایی از دانشگاه بارسلونا. میگم آقا شما که دکترین، آخه ازتون بعیده. ببینین چه بلایی سر ماشین من آوردین. بازم عذر میخوام ازتون و ازتون اجازه میخوام که خدمتتون برسم و اتومبیلتون تحویل بگیرم و مثل روز اول تحویلتون بدم و در این مدت اتومبیل خودمو در اختیارتون قرار بدم که بی ماشین نمونید. ای بیشرم. نه خیلی ممنون، خودتون لازمتون میشه. نه بابا خانم، من اتومبیل زیاد دارم. در ضمن این حد اقل کاریه که از لحاظ اخلاقی من موظفم که انجام بدم. چه آدمی شرفی. ممنون. ضمناً جسارتاً میخوام خدمتتون عرض کنم که اگه میدونستم بانویی که باهاش تصادف کردم صدای به این زیبایی داره، قید بیمار اورژانسی رو میزدم و میموندم. وای تو رو خدا نگیر اینطوری. بیمار اورژانسی خیلی مهمتره. بابا خانم، چیزی که زیاد بیمار اورژانسی، خانم با شخصیت مثل شما کم پیدا میشه. من پس امروز بعد از ظهر اگه اجازه بفرمایید خدمتتون میرسم. به امید دیدارتون آقای دکتر. بی صبرانه منتظر دیدارتون هستم. تا بعد از ظهر. ادیوس. دوستم داری؟ نه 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 دوستم داری؟ خوبم یا نه؟
از منم بیش شرف داری. دار من بخ بخواب بخواب بله خوب خوب خوش گذشت. عرض کنم به خدمتت که خب دیگه پس تو پیاده شو الان برو به زندگیت برس، من عصر میرم خونه این کتی خانم عقاب دو سر رو میگیرم بلا میشم میام بهت زنگ میزنم. خر گیر آوردی تو، بدون اجازه من هیچ جا نمیری، هر جا بریم با هم میری. چه حرفی میزنی؟ خب من تو رو وردارم اونجا برم اگم این نره خر کیه من آوردمش به خودم؟ ایناش به من ربطی نداره، دارم میگم هر کاری بکنیم با هم میکنیم. بدبختی داریم از دست. خیلی خب پس با هم میریم اونجا، بعد من تو رو سر کوچه پیاده میکنم، ول بچرخ اونجا، من میرم خونه کتی خانم عقابو میگیرم میام. خیلی بیشوری داداشم، من اهل ریکس نیستم. جان جان اهل چی نیستی؟ میام اهل ریکس نیست. خیلی اوشگولی. ریسک ریس چیه؟ ببین بچه قیرتی، یه وقت پاد رسید به زندان جایی ریکمیک نکنی یا کار دست خود میدی. ببین خدا شکر من نه تا حالا پام به زندان رسیده نه قراره برسه. بله من آن مرغ سیاه بالم، من آن مرغ سیاه بالم، گریزان آشیان از من، نه من از آشیان خوشحالم و نه آشیان داشت. از من همینجور واسه خود چپ و راست ندیر، زندون اون لفظه چپ به جنبی میبینی رفتی زیر تو اونا. منم میگم نریز آقا، هرچه باده باد، این دفعه میخوام ریسک کنم. چی شو؟ آقایون تعرض نمی کنیم به این رفیق من ها، حواستون باشه. آقا تو دهنش حرف نچرخیده، لب شکریه، بچه با مزدهیه، حرف دهنش نچرخی. قربتون برم، هرچی هم ناراحت ها با من طرفه. حالیتون شو؟ خیلی خوب پس با هم میریم، بریم خونه ما. خونه تو واسه چی؟ بهت میگم والا. چند وقت زندان بودی؟ 6 ماه. پس چی اومد؟ هیچی بابا، رفتیم یه ماشین کار بگیریم گرفتم. البته اتفاقی آقا بینم و کارمونو بلدی. معلومه. تو چی؟ دارن شمانشو خالیه دیگه. بایسا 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 صنایع غذایی واحد جنوب فوق لیسانس. اگه به کارت باشه که من 10 تا لیسانس دارم. گفتی با خواهر کوچیکت زندگی میکنی؟ آره؟ چطور؟ همینجور داشتم فکر میکردم که تو که زندانیه نمیم تفلک تنهاست؟ تو چرا ربطی داره؟ خواستم یه حرفی زده باشه. نگو است حالا این شیر موازه بشه، گایی اون میره خونه خالم، گایی اون میره اونجا. ای طفل معصوم اوه اوه، خونه تو دوز زده. چرا؟ چیزی کمه مگه؟ ها نه مدلشه این. بیا چیزی میخوری؟ این چیزی پیدا میشه؟ آره آره، یه پیتزا داشتم اینجا. ها اینا بیا، مال پری روزه ولی سس بزنی خوب میشه. نه سیر شده. تو خجالت نمیکشی تو این طبیله؟ یه خانومی از شنبه ها میاد اینجا تمیز میکنه، بعد این هفته مریض بود واسه همینه که اینجا این شکلیه. اینا نقاشی رنوس، باورت میشه کسایی میخرنشون. حالا ما اومدیم اینجا چیکار کنیم؟ میخوام شبیه آدمیزاد بکنم. خشک دوست داری با کف؟ کف Thank you.
محمود معتضدنیا، پسر سفیر سابق ایران در روسیه، فارغ التحصیل رشته اقتصاد از دانشگاه سوربن و دوست و معتمد شورای سلطنت روسیه بود. امارت مجلل معتضدنیا در محله دروس مقر جلسات مخفی مخالفان رژیم شوروی بود. شورای سلطنت وظیفه حفظ میراث تزار را به عهده معتضدنیا گذاشت. او این وظیفه خطیر را تا زمانی که به دلیل آلزایمر به خانه سالمندان وابسته به کلیسای سنت نیکلاس سپرده شد به عهده داشت. گراتسیا سینیوریتا گارسیا سنترتیتا گراتسیا سینیوریتا گارسیا سمولینا گامبلینا. خداییش اینه که تو گفتی اصلا شبیه اونی که من گفتم بود؟ آره شبیه کستا کورتا. یه کاری میکنیم، من حرف میزنم تو هیچی نکن. آقا اصلا از این قیرتی بازی ها خوشم نمیاد، یه لحظه میرم تو عقاب دو سر میزم زیر بغلم میام بیرون. همین باز میخوای گیر بیفتی اون خواهر دست گل تو تنها بذاری؟ بینم تو چه کار داری به خواهر من؟ کاری ندارم، اینجوری یه چیزی گفتم که یه چیزی گفته باشه. نه قبلن هم اینو یه بار گفته بودی. تو هم راجب خواهر من حرف بزن. دیگه نمیگه. احمق خر وحشی. سلام، خیلی خوش اومدین، بفرمایید. بفرمایید آقایون، بفرمایید. تشریف بیارید، بفرمایید. تشریف داشته باشید، الان خانم میاد. سلخه یه بار دیگه بکنم نظر از خواهم متفجر. سلخه استلخ استخر اشکل استلخ استلخ. خدا کنه پاد فقط به زندان وانشه، کافی اونجا بگی استلخه. ببین من برای چی باید میفتم زندان؟ زرنگتر از این حرف من، نه پام به زندان رسیده نه قراره برسه. خیالت راحت. من آن مرغ سیاه بالم، من آن مرغ سیاه بالم. با این لامست آقا چرا لعیچه این کلیدارا رو وانه می کنن؟ گریزان آشیان. ای گفته توی هوا چی می چسبه؟
آخه شام زرشک و شربت آبی نور چه حالی میده آگه بچا پول قاضی. آقا من به تو میگم چی میشه اسم استخر جو بازم آی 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 آقایون ای آقا به سر تحت نظر منه، تحت حمایت منه، بهتون گفته باشم. حالا باز مثل اون دفعه حرف دهنش نچرخی، یه تر اشتباه بو ها؟ هر کس ناراحته با من طرفه. آقا تو بخور سر جون. هیچ روزان فسان خونه هی شرطه با طرف گلفته تشکر میکنم. کار چیه؟ چون چرا توی دی سیبه ببینیم خوش آمدین. بفرمایید. خواهش میکنم. سلام بر بانوی دریا و علف. اجازه میخوام خدمتتون عرض کنم که شما علاوه بر صدای زیبا سیمای بسیار زیبایی هم دارید. خیلی ممنون. خجالتم میدین. معرفی میکنم همکارم دکتر رامون کاخال. گارسیا. خواهش میکنم بفرمایید بشینید. خواهش میکنم. شما خانه بسیار زیبایی دارید سینیوریتا کتی. چشماتون قشنگ میبینه. گفتین تخصصتون زیباییه؟ من فوق تخصص زیبایی و جراحی پلاستیک هستم از دانشگاه نیو کمپ بارسلونا. اون وقت مطبتون کجاست؟ من فراموش کردم خدمتون عرض کنم. ما مقیم ایران نیستیم، ما اسپانیا زندگی میکنیم. اومدیم اینجا برای شرکت در چند تا سمپوزیوم و سخنرانی در چند تا کنگره و یه دوره آموزشی کوتاه برای تعدادی از پزشکان ایرانی میذاریم و 10-15 روز دیگه برمیگردیم بارسلونا. من فکر میکنم شما دکترای خیلی معروفی هستین که دعوتتون کردن. تعریف از خود نباشه، ولی من بهترین جراح پلاستیک جهان هستم و رئیس دپارتمان جراحی پلاستیک دانشگاه نیو کمپ بارسلونا. دکتر کاخال هم که در خدمتشون هستیم بزرگترین متخصص پروستات جهان هستن. در واقع پروستات به نوعی مثل موم تا دستشون میمونه. بامبالینا کاسکورتا. اوکی. آقای دکتر میخوان که از دستشویی شما استفاده کنن. کاسکورتا. بله حتما، هم بالا دستشویی هست هم پایین. لوئیس نازاریو د لیما بامبالینا دپورتیو لا کورونیا. لا کورونیا. دکتر میگم شما لیفتینگ هم میکنی؟ من اصلا کارم لیفتینگ عزیزم. همین جدیدن خانم نیکول کیدمنو اساسی لیفتینگشون کردم. پوستشون یه مقدار چروک داشت، صاف کردم براشون. این بین خودمون باشه، ایشون میدونید 57 سالشونه. نه دروغ میگین. اینا جزو اسرار پزشکیه. نیکول دوست نداره که همه بدونن سن واقعیشو. حتما حتما مطمئن باشین فقط بین خودمون دوتا میمونه. چطوره؟
الو. نه خانم، شما که برای افتادگی پلک بسیار جوان هستید. بله اینجان، ممکنه دیده باشه. بله، بالاخره یا دیدن یا میبینن دیگه. آهان درست. ویزو کن بیلا وارس مننم چیه؟ حالا با خدا. بله بله، یه جای کسیف دوباره تلاک چه باریه چه منتش بخاک. چشم ابرو نیست آقای دکتر. این اشتباهی بود که قبلا پزشکا میکردن، ولی مشخص شد که در دراز مدت مانکنلیفت باعث میشه چشو کج بشن. به خاطر همین الان مانکنلیفت رو برای همون منطقه به کار میبرن، اصلا هم کج نمیشن. واقعا ما از علم دنیا عقبیم. البته همه میدونن که خب ایرانی ها باهوش ترین آدم های دنیا هستن. الان دانشمند شماره یک اسپانیا یه آقایی هستن به اسم پروفسور باقرزاده. تو رو خدا، ایشون به کشفیات خیلی بزرگی در زمینه ریاضیات نائل آمدن. مثلا چی؟ مثلا این که ایشون کشف کردن که بین 8 و 9 یه عدد وجود داره. چه جالب. بله، اون وقت توی دنیا این عدد رو به افتخار ایشون اسمشو گذاشتن باقرزاده. الان عدد رو به این صورت شمرده میشه: 6 7 8، باقرزاده 9 10. اصلا آدم تو اینجور مواقع به خودش افتخار میکنه. بله، اینجور لحظاته که آدم به ایرانی بودنش میباله. خسته بودستم، زنی حساب ندم. یا بولفاس، تو این چی گوری زن؟ بامبالینا کاسا کورده. چیگی؟ رئال زارا ب... زارا ب... مستره با خیلی زن. بیا بشوه طرفه. چشتونو. بله، همونجور که عرض کردم خدمتتون، برای افتادگی پلک شما خیلی جوان هستید. چشتونو ببندی لطفا. چی شد آقای دکتر؟ دکتر کاخال، ایشون جراح خیلی زبردستی هستم، ولی به نظر میاد شنا بلد نیستم.
خب سینیوریتای عزیز، ما که از بودن با شما سیر نمیشیم، ولی باید بریم متاسفانه. فقط اگه لطف کنید و مبلغ خسارت رو به من بگین. دیگه ازت ناراحت شدم دکتر. منو انوش صدا کن. کتی؟ انوش جان، این حرفا اصلا تو کلاس من نیست. اصرار دارم. خب فردا شب تو تئاتر ازت میگیرم. من که هنوز نگفتم که دعوت رو قبول کردم. ولی قبول میکنم. ای شیطون. به شرط اینکه چه شرطی؟ بعد از تئاتر بیای با من شام بریم بیرون. آلالا لالا خیلی هم عالی، چون من بعد از تئاتر هیچ برنامه‌ای ندارم. فوق العاده است. پس فردا شب میبینمت. حتی میبینمت. ادیوس. بیرون نیا چون میچک. اوکی. اه چیکار میکنی؟ خب خجالت بکش، این چه حرکتی؟ پات رفت تو دهنم. عقب چیکار میکنی تو؟ بابا اینجا محلمونه، یکی این ریختی منو ببینه آبرو حیثیت اون میره. خب بابا صندوق لباس دارم بهت میدم، این حرکات چیه؟ گند زدی تو ماشین؟ من نفهمیدم فقط چی شد. قرار بود اونجا یه عقاب باشه، صد تا عقاب بود. اصل کاریو کدوم بود؟ من موندم. کاری نداری، فردا شب که رفتی خونه کتی همه رو بار بزن یه جا بیا بیرون. اه؟ اون وقت تو چی کار میکنی؟ میشینی با کتی خانم تئاتر میبینی تخمه میشکنی؟ ناراحتی تو بعد کتی خانم ببر تئاتر، من میرم خونه آقا برو برمیتونم. لازم نکرده، میریم خونه ما. میریم خونه شما؟ ببین اگه فکر کردی من تو رو تنها میذارم کور خونه. اصلا نمیفهمم چی میگی، یعنی چی؟ اومدیم و من پیاده شدم تو رفتی، شبم رفتیم اونجا، اون وقت چیکار کنی؟ آدم بددلی هستی تو، ما دیگه رفیقیم، هم شریکیم، ناسلامتی. شب میریم خونه ما، خواهرم تنهاست. کجا؟ یه لحظه بایسته، یه لحظه بایسته. زوره؟ سلام. کجایی؟ سلام داداش، الان میام. ببین فقط یه چی بکش رو سرت، تا مهمون داریم. یا الله، بگو تشریف بیارن. دور خاله کجاست؟ نه تو بکش نه تو برو در بیار. دوره میگم خاله کجاست؟ خونه خاله. یعنی چی؟ مگه قرار نبود بیاد مواظب تو باشه؟ ببخشید، میگم برنامه شون از این به بعد با برنامه شما تنظیم کنن. چه طرز حرف زدم و خوانده هاشته؟ این چه قیافه ایه؟ خجالت نکشیده اینجوری اومدی تو محل؟ چش خجالت بوز میکشه؟ اولا دوبو من تصمیم گرفتم از الان یه آدم دیگه ای باشم. حالا بذار یه هفته بیرون باشی، یه هوایی به سرکلت بخوره، بعد نقشه بکش. نقشه کدوم آقا؟ ما نقشه داریم؟ سلام عرض میکنم، شبتون بخیر. خیلی ببخشید این وقت شب مزاحم شدیم، من فرشاد هستم از آشنای تو. خوشبخت. یعنی ولی بلغور نکن، میگه ما نقشه داریم. نقشه خیر، ما نقشه نداریم. شما هم با خانداداش زندون تشریف داشتین؟ نه خیر خانم، من از اون آدم ها نیستم. من نه تا حالا پام به زندون رسیده و نه قراره برسه. آفرین، شام که نخوردیم؟ نه خیر، نه خانم، راضی به زحمت نبودم به خود انقدر. ماشاءالله عجب خواهر با سلیقه‌ای داری. عجب خواهر با سلیقه‌ای نداری. اه؟ وحشی؟ اه، کریم ناخونه این میزن تو آدم بگو. بفرمایید، خواهش میکنم. قربان دستتون، تشکر میکنم. قیمه غذای مورد علاقه منه. راست میگی؟ بله بله، اتفاقا منم قیمه رو از همه غذاها بیشتر دوست دارم. بفرمایید، خواهش میکنم، بکشم براتون. لطف میفرمایید. الان داشتم به کریم جان میگفتم که باید قدر خواهری مثل شما رو واقعا بدونم. چه فایده؟ مگه گوش میکنه؟ کریم جان گوش کن حرف خواهرتو دیگه. اصلا عین خیالش نیست. دو ماه بیرونه، 6 ماه زندون، تازه به من گیرم میده. بکشم براتون. بله. من نظرم اینه که آدمای خلافکاری که زندان میرن حق ندارن به خواهرشون گیر بدن. آفرین، واقعا شما چقدر خوب آدمو درک میکنی. غلط کرده، بعدم دیگه تو مسائل خانوادگی دخالت نمیکنی.
کریم آخه بابا قاشق سالادی رو داره میزنه تو ماست. سالادی نبود اون موقع، اصلا تمیز بود، الان ماستی شد. ماستی میشه. من میگم تهش که اصلا قراره همه برن تو قاطی بشن و هم نگه. چه بامزه. بفرمایید. مرسی. راستی آقا فرشته شما کارتون چیه؟ من دانشجوی فوق لیسانس صنایع غذایی هستم، واحد جنوب. چه جالب، اتفاقا منم حقوق غذایی میخونم. نه آره واقعا چه تصادفی به خدا، واقعا واقعا خیلی دوست دارم که توی فرصتی بشینیم در مورد واحدهای درسیمون با هم صحبت کنیم. حتما کریم من باشه با هم ستایی صحبت کنیم. تلفن داره زنگ میخوره. نمیشه. الو بفرمین. بله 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 اینجا. الو سلام. احوال شما خوبی؟ قربونت برم. من بله، من رفته بودم لواسون همون باغو ببینم. واقع بسیار بدی بود، بسیار بد، اصلا در شأن تو نبود، پر علف هرز و جانور و اینجور چیزا، خیلی بد و کوچیک. و بله من با این دوستمون رفتم که آقای هستن که بنگاه دارن لواسون، الان در خدمتشون هستیم. چرا؟ گوشی بفرمیم. بله بونگا داریم. بله خوچی بیا من به تو دروغ میگم عزیزم. حالا یه موش بر من بشو. موش بشو. ایجیب. باش پس ایشالله صبح میبینمت. قربونت برم. قطع کن. اول تو قطع کن. اول تو رد کن. اول تو. اول تو. خانم نشستا. گفتی چند وقت نامزد کردی؟ چه نامزدی بابا، بلش کن. دست رو دلم نذار. نه بگو. من خواهرم میخوایم بدونیم، بگو. بله بگین. اگه کاری از دست ما برمیاد بگیم براتون انجام بدیم. در این مورد از دست هیچ کس کمکی بر نمیاد. من مثل آدمیم که در چنگال یک دیو اسیر شده. آخه چرا؟ سادگی خانم، صداقت. 300 میلیون تومن چک دادم دست خانم، الان پاشو گذاشته رو خرخره من، مجبورم میکنه که باهاش ازدواج کنم. آخه آخه چرا همه این اتفاقا برای آدمای صادقی مثل شما میفته؟ واقعا چرا؟ واقعا اول تو. نه اول تو. اول تو اول تو اول تو اول تو اول تو اول قد کن میخواییم بگیریم بخوابیم دیگه. اول تو اول تو بس همینه. من نمیخوام زن بگیرم. من هم نمیخوام زن بگیرم. این مسخره بازی از چیه؟ فرق داره، داستان داره. داستانش چیه؟ طرف مایه داره دیگه. یعنی بد مایه داره ها. خونه خودشو ندیدی؟ 100,000 متره. اه بس این عقلش کمی مخواد زن تو بشه. میدونی راستش من یه مشکلی با زن دارم. ظاهرن اینجوری که به نظر میاد من مردم خوب درک میکنم. زهرم تا درکشون کنی شغل میشن میفتن گردنت. خب درکشون نکن. دست خودم نیست. دو کلمه باشون حرف بزنم دق درکشون میکنم. خب یه جوری درک و نفهم. میفهم من ناکسم. از اون چیزی نیست که بشه قایمش کرد. میفهمن. چه بدبختیه. من خیلی بدبختم.
تو این خونه درک اضافی بکنی من میدونم و تو. باشه، درک نمیکنم دیگه، درک نمیکنم. خاره یکی دیگه رو درک کن. خر وحشی، پیشور، گاو. بعد از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی، اعضای شورای سلطنت برای رسیدن به قدرت به جان هم افتادند. شورا به چند گروه و دسته تجزیه شد. کار هر کدوم از این گروه ها این بود که به گروه های دیگه ناسزا بگن و گاهی هم به حاکمان روسی. در این میان گروهی هم به فکر منافع شخصی بودند. ما هیچ وقت اونها را یک تهدید جدی به حساب نمی آوردیم. یک مشبیر مرد شانگول که ما یک بار دورم جمع می شدن ودکا می خوردن نقشه براندازی رژیم روسیه می کشید. پرونده میراث تزار نیکولای رومانوف هم مدت‌ها بود که بایگانی شده بود، تا اینکه یک روز یکی از اعضای شورای سلطنت با مامورین کاگبه تماس گرفت. خانواده گالینکوف در مسکو ملک و املاک زیادی داشتند. در واقع بخش عمده‌ای از منطقه آربات قدیم مال اونا بود. گالینکوف ادعا کرد که میراث گمشده تزار در تهرانه. اون گفت در ازای پس دادن اموال مصادره شدهش در مسکو، حاضر محل اختفای میراث تزار رو در تهران به مامورای کاگبه نشون بده. اما بعد رفت و دیگه هیچ خبری از اون نشد. زهره میگم اوضاع خیلی بد شده. آدم 4 روز که میمونه اون تو تازه میفهمه چه خبره. 6 ماه. ها؟ 4 روز نه، 6 ماه. خیلی خب، حالا خطه به مشماش نزد. مته به خشخاش. بابا حرفو بچسب، میگم اوضاع خیلی بد شده. نمیپرسی چرا اوضاع بد شده؟ چرا اوضاع بد شده؟ آخه این اواخر هر کیو برمیدارن میارن حبس، از این بچه قرتیاییه که سر دخترای مردم شیرمالیده. عجب. بله، اصلا قیافه طرف نمیاد و یارو نگاه میکنی کیف میکنی، ولی هر کاری بگی ازش برمیاد. چایی تو برات شیرین کنم؟ کوله پدر چایی، برو پی حرف. دارم به درس زندگی میگم، به حرف بچست. میگم به این بچه قرتی ها و موقشنگ ها اعتماد نکن. اصلا ببین پولویون، به مرد جماعت اعتماد نکن. مردم موجود نخواهد. خواهن و عوض بازی میشین. صبح بخیر. صبح بخیر. خوب خوابیدین؟ نه بابا، با این صدای خورخور کریم خانم مگه میشه خوابید؟ مرد و خورخورش دیگه. واقعا که براتون چایی آوردم. قربان دستتون، خیلی ممنون. شما واقعا مهمان نواز هستید. نه تو رو خدا نگین. میگم شما واقعا مهمان نواز هستید. کریم خواهرت واقعا مهمان نوازه. همیشه اینجوری نیست. امروز نمیدونم از کدوم دنده بلند شده که حالش خوبه. اصلا بهشون نمیاد این چیز. زد. آقا شو چایی رو داره میزنی تو کره. چایی که تمیزه. خب بوزی اولاردان دیا. هنکی لاردان؟ اولاردان. پیسته. شما ترکید؟ نه. نه. این خواهر ما رفیقای ما رو که میبینه انگار شوهر ننمون رو دیده. اصلا اخلاقش خوب نیستا. برای اون دوستای ارازلاباش شما معلومه که اخلاق خوبی ندارم. ایشونو با اونا مقایسه میکنی؟ نه. ایشون معلومه که درک بالایی دارن. من اصلا درک نمیکنم. من اصلا درک نمیکنم. ای
وقت شخصی مخصی سوار نشی. خیلی خوب بابا. وایسا پول داری؟ آره. به اینم امراض باشه. همین؟ نه این، این که مال خودم. خیلی خوب. میگم کاش شام تشریف بیارین هممون دوره هم باشین. دوست دارم. خیلی. بابا کار داری. بله امشب کار داریم، ایشالله فردا شب خدمت میرسیم. باشه پس من کریمو میسپارم به شما، حواشو داشته باشین که دوباره فیلش یاد هندستون نکنه. خیالتون راحت. منو میسپارید دست این؟ رو چه حساب؟ برای اینکه ایشون آدم قابل اعتمادی هستن. تو کجا فهمیدینو؟ از چشاشون، چشای آدمو دروغ نمیگن. برو برو دیرت نشه، برو. خدافظ. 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 خیلی خوشحال شدم. باز به ما سر بزنید. رفت. اینو بگیر. ها؟ اینا. باشه پیشت گمش نکنی، نیم ساعتی بار از تئاتر بهت زنگ میزنم. میخوای وسط ماجرا زنگ بزنه آبروی حیثیتمونو ببره؟ رو ویبرس وول که خورد بردار. بابا شاید من تو شرایطی باشم نتونم جواب بدم. منو ببین، من شرایط مرایط سرم نمیشه. زنگ زدم ور نداشتی 10 دقیقه بعد در خونه کتیم. ببین واسه من کتیمتی نکنه. خود کتیم برمیدارم میاد. گردی بردی نکن، میگن من نتونم جواب بدم. دکتر دیزاین اینجا فوق‌العاده است. عجب. من همیشه از دیدن مناظر جذاب هیجان زده میشم. منم مناظر جذاب خیلی. دکتر این آینه کاریا رو ببین، خصوصا اون تراشای انتهایی، به نظرتون فوق‌العاده نیست؟ عجب تراشی، واقعا که چه تراشی. من میدونستم که ما در اکثر مواقع با هم سلیقه هستیم. ببین کی اینجاست. کی اینجاست؟ بدری. اسمشون ببریه؟ نه دکتر، بدری. بدری. سلام بدری جون، من مطمئن بودم تو رو اینجا میبینم. وا مگه میشه؟ من عاشق استراوینسکی هستم. بین من خوبم. معرفی میکنم، نزدیکترین دوستم آقای دکتر حسابی. بله منم بدری هستم. خوشحالم از دیدنتون بدر. منم خوشوقتم. میگم که یه شب شام حتما باید تشریف بیارین خونمون، خوشحال میشم. دکتر نمیتونن بیان بدری جان. اما چرا؟ به خاطر اینکه انشون خیلی سرشون شلوغه. بله متاسفانه من باید زود برگردم اسپانیا، ولی سفر بعد حتما خدمتتون میرسم. خواهش میکنم. میگم موافقی من برم یه کافی بگیرم بیام؟ میخوای منم بیام؟ نه عزیزم شما چرا؟ کافی میخورید؟ نه متشکرم. فعلا ادیوس. ادیوس دکتر. بیا دیگه بابا یه ساعت اینجا منتظر. سر اسمش فرهاد، انقدرم خوشگله. میخوام بدونم چرا کرگدن؟ چرا فیل نه یا کانگورو؟ ببین برای اینکه کرگدن در ذات خودشه که مدرنه، یعنی این حیوان اصولاً ابزورده. شما کرگدنای دالی رو دیدین؟ ببین کرگدن در دهه 30 و اساساً اوایل دهه 40 مدرنه. سلام. سلام علیکم. دو تا نسکافه لطفا. دو تا میگم ما قبلا همدیگه رو جایی ندیدیم. چرا؟ کجا؟ من گیسو هم. گیسو؟ پارسال قرار بود بیای خواستگاری، مد یه حقه ای بهت زد، یادت نمیاد؟ چه خوبی تو؟ ماما خوبه؟ فهمیدی چه بلایی سر من اومد؟ من یه تصادف خیلی ناجور کردم، 6 ماه رفتم تو کما.
پشت سرش از کما که در اومدم حافظه‌مو کلاً از دست دادم. خب یعنی اصلا ایسوه دیگه شوخی داریم با هم. آقا این نسکافه های ما حاضر نشد. گفتم به اسم کرگدن های قفسی عادت دارن ببینید منظور اصلا فرشاد بدبخت شدم موشی بالاخره پیدات کردم اینجا چه کار میکنی؟ میخواستم سورپریزت کنم واسه چی دوتا نسکافه خریدی؟ این یکی مال توه عزیز دل بارونت برم راستی دوستامو بهت معرفی کنم کیارش از بهترین رپرهای ایرانه متاسفانه تا حالا 8 بار خودکشی کرده برکلا آخرین خودکشیش امروز صبح بوده و ما 2-3 ساعت پیش از بیمارستان آوردیمش اینجا دوست دیگم باران شمیمی اون یکی از بهترین ترانه سراها و شعرای حال حاضر ایرانه واقعا یکی از بهترین هاست و یک استعداد شگرف در زمینه ی تئاتر مهسا صدف خیلی خوب آخه این تا هفته پیش اسمش مهسا بود جان چهارشنبه هفته پیش بود صبح که از خواب بیدار شدم فهمیدم که از این لحظه به بعد دیگه اسم من صدفه هیچکی حق نداره منو مهسا صدا کنه خیلی باحال این چیست نسکافه میخوری؟ رانا ازت خیلی واسمون گفته بود میگم یه سوال باران اسم دختر نیست؟ نه اسم دختره؟ نه باران اسم دختره؟ نه نه من یه ترانه گفتم شما نشنیدی میگه که باران بوزید و زمین بارور شد بارور مذکر دیگه نه؟ من یه دستشویی برم بجزد کجا بودی بابا یه ساعت من دارم دنبالت میگردم من همینجا پیش بدری بودم گفتم دزدی داره دکتر ای داده بیداده من کی میدازرم چه بدری کتی کی من رو میدازده آخه کافی چی شد کافی چی زنگ زد دکتر کاخال بعد یه مریض تصادفی تفلک بهش خورده بود رفت اتاق عمل داشت میگفت عملش اینجوری اینو مثلا کافی مافی از سرم پرید تصادفی؟ آره تفلک مگهشون جراح پروستات نیستن چرا؟ چه پروستات طرف مو برداشته بود تو تصادف خیلی بد آخه
میخوای الان تو برو پیش بدری جون، من دوتا کافی میگیرم میام. آها میخوای منم بیام؟ نه همین چیزم، چرا منو نمیدوزن، خیالت راحت بشه. چیز کنم موش بشو. نه من ادیوس، برو بیام. ادیوس دکتر. ببخشید اینجا جا گذاشتیم. چاقو دارم منم، شوک الکتریکی دارم، از دورم عمل میکنه، میخواین امتحان کنم. اینو چند خریدی؟ خودم نخریدم، پسرم اومد از تایلند برام آورده. میدی یه لحظه، من محل معامله هم. معامله؟ معامله دیگه، معامله در کار نیست. بفرمایید بشینید، بفرمایید. نترسید، من در خدمت شما. اینی میدی به من؟ نه مال خودم. شما به سرنوشت اعتقاد دارید؟ حرف حساب چیه؟ 70 خوبه؟ 70-40 دارید از چه سر می صحبت میکنید؟ راجع هر چی که تو این سولاخیه، یه چی تو میگی یه چی من، یه درمیون میذاریم با هم کنار میم. من کاری به کار این سوراخ ندارم، به شما هم پیشنهاد میکنم از خیر این سوراخ بگذاریم. نه من صرف نظر نمی کنم، ولی حاضرم با توانیر کنم. چیکار کنید؟ توانیر؟ یعنی یه جوری با هم کنار میم دیگه. اگه خواستید برید میتونید این رقابا را با خودتون ببرید، ولی اینا ارزشی ندارن، فقط برای ردگم کردن ساخته شدن. بس اصل کار این سوراخیه. تقریبا درست میگین، ولی این سوراخ نیست، یه تونله، خیلی هم طویله. اگر شما برید توش بعدش دیگه اون کریم سابق باقی نمیمونید. راضی به زحمت نبودیم نامزد رعنا. زحمت که نیست. حالا ممنون. شما بفهم. خوب شد دیدیمت. بچه شما یه دقیقه بایستیم، فرشاد بیا. باران اسم دختره. نه دلش کن ببین، یه زنه هست آشناس، از این پولدارای تازه به دوران رسیده، الان قرار کل تابلوهای منو یه جا بخره. فکرشو بکن، الان از بالا دیدمش، میخوام بهت معرفیش کنم. اسمش کتیه. چی؟ اونه هاش عزیزم. چطوری عزیزم؟ چقدر خوشحالم میبینم. منم همینطور خیلی خوشحالم میبینم. بح بح چه گردم بنده خوش خانم، چه مانتو زیبایی، آبی درباری. خواستم نام زدم بهت معرفی کنم، نام زدم و فرشاد. فرشاد جا جالب، منم خواستم دکتر حسابی رو بهت معرفی کنم، همین الان پشت سرت بود. دکتر حسابی کیه؟ دوستم از اسپانیا اومده، نمیدونم کجا رفت. واو اسپانیا، اسم کوچیکش چیه؟ انوش. انوش جان. فرشاد جان. دکتر انوش. آقای مهندس فرشاد. دکتر مهندس جان. دکتر همینجا بوده این مرد انوش جان. هم دیگر یعنی چشم به هم بذارید. ببینید راه رو خیلی طولانیه، مستقیم میرین، هر جا دورایی دیدی میپیچین دست راست. باشه باشه، محبت باشه. آقا صبر کن صبر کن، این چراغ قوه چجوری روشن میشه؟
گنج قارون نمیخوام، مال فراوون نمیخوام، جام جمشید جمال تاج فریدون نمیخوام، بحر ما بحر ما گوشه مسه لغم نانی و گلیم فاره خاربیه؟ جان؟ یعنی خوب بود؟ خیلی جان تو، خیلی. تو گواهی نامه داری؟ گواهی نامه که واسه نیسانه. واه. الو کریم، رنا جون توی خوبی؟ من زدم بیرون. برای چی؟ پرسی برای چی؟ برای اینکه خب ببینم اصلا امشب شما گم میشدید با اون باران، هی کجا میرفتید؟ خسته شدم تمام شب من داشتم دنبال شما میگشتم. ای نه لازم نیست قربت برم، نه من امشب بنزه کافی تحقیر شدم. نه ببین فکر کردی نمیدونم من برای تو کمم دیگه. ببین هاشا نکن دیگه عزیزم، من اون خجالت تو چشات دیدم موقعی که داشتی منو به دوستات معرفی میکردی. نه دیگه هیچی نگو عزیزم، خواهش میکنم دیگه هیچی نگو، بذار امشب تنها باشم. من احتیاج دارم که یکم با خودم خلوت کنم و روی این رابطه بیشتر فکر کنم. من فردا به زنگ بزنم. من فردا به زنگ بزنم. قربان تو خدافظ. دست شما درد نکنه. خواهش میکنم. نه واقعا دست شما درد نکنه. ببخشید شما چجوری رفتید؟ من فکر میکردم شما با بقیه دوستای ارازلوباش کریم فرق میکنین. آی پا خواب چیکار کردم حالا؟ دیگه چیکار میخواستین بکنین؟ اومدین اینجا دزدی بی تربیت ها؟ کریم کجاست؟ کریم اون تو.
در اومدی؟ آره من رفتم تو. شما تشریف داشته باشید، من الان میام. چی شو؟ شاخه رفت روزشم بشیم. بشیم من میرم. اه باز چی شو؟ این شاخه سگ. بابا من نمیدونم از چی اومدم اینجا. آره باقی که پس اینجا چی کار میکنی؟ یارو برگشت به من گفت خونه معتزدی آقا به دو سر همین. همین همین معتزدی آقا به دو سر همین همین همین. دست تو بزن زمین، بشین برو ببین، تو رو در کرم ببین، نتونستی ببینی نبین. جواب بدی ها، جواب بدی ها، جواب منو میگی؟ اینجوری میکنی بابا؟ خواستم ببینم راست میگی یا نه. دروغم چیه؟ منم حس کردم داری راست میگی. بده ببینم. فقط برو دعا کن. آه؟ هیچی میگه اینجا کلیساست، برو دعا کن. آره حواست باشه چی میگی. هرچی هست همینجاست. قابل دو سر ها؟ حس من میگه بازم داری دروغ میگی. تو همین کلیساست. از کجا معلوم یه در مخفی نباشه ها؟ تو خبر نداری؟ چه میدونم؟ بالاخره مغور میاری. یه کلیدی، دری، چیزی. فکر کنم دوباره مجبورم از لبش کمربند استفاده کنم. نظرت چیه؟ کریم ببینم چجوری منو پیدا کردی؟ بذار من برات توضیح بدم. خواهر من چیکار میکنی؟ نه من رفتم در خونه یک زور. چجوری اومدی اینجا؟ نکنم اون سوراخی اومده باشی؟ آره اومدم. ساعت چنده؟ میگم ساعت چنده؟ ساعت یک. زور تو قربون بلند شدی با این مردی که لنده اور اومدی اینجا؟ اومدیم نجات بلند شد. نمیخوای من نجات بدی؟ دهنتو ببند، مرد شور این زندگی رو ببرن. میخوام 100 سال اینجوری زندگی نکنن. برنشو برو کنار، شما هم نمیتونی. برنشو بزن به چنگ. زندون رفتی، حبس کشیدید، پوستت کلوف شده، نمیدونی بیرون چقدر زندگی سخته. براتون بمیرم زهر. بله تو اینجا ها میگشتی چی پیدا نکردی؟ فقط یه نقاشی اونجاست روش آقا به دو سر کشیده. اه کو؟ بله همون پوش نکبت. چقدر این سفته. چاقو داری؟ چاقون کجا بود بابا؟ چه میدونم والا، همه همسنفای شما دارن. خود دوست کنن. میدونی از آخرین خواستگاری که داشتم چقدر میگذره؟ کی حاضره با یه دختری ازدواج کنه که داداشش سابقه داره؟ خیلی خب دیگه، گفتم این دفعه آخری بود یا همچه غلطی کردم. همیشه هم میارم. نه خیلی این دفعه فرق داره. زوره به جون تو این دفعه با هم میریم مشهد. یا توبه میریزم سرم و خلاص تموم. من که خدامه، چقدر بدبختم من، شانس ندارم. ای بابا نبینم عشقاتونو. دوره بله کریم جون، چاقو تو بیدنت یه لحظه بده من. پس تو چاقو داری؟ چاقوم کجا بود بابا؟ حالا چاقو میخوای چی کار؟ اینجا رو ببینید، این تخته این پشت اضافه است. من فکر میکنم زیر این یه چیزی هست، تو باید نقشه گنج رو. وای من میمیرم برای نقشه گنج. بارو خدا من عاشق نقشه گنجم. بابا چرا دریوری داری میگی؟ دست منو واکن. میگم بابا فرشاد کیه؟ این والا نمیدونم، سیویل شکل کریمه. یه نگاه کن ببین اون بلند نشه. اون که بیهوشه. آقا فرشاد زد فکمکش آورد پایین. بله همچین زدم جی این سوسک لهش کردم. چی فرمودی؟ سوسک. بچه قرتی سوکس سوکس. خیلی باحال بابا. اوشگول سوسک. آقا فرشاد خب سوکس درسته دیگه. تو فقط شانس آوردی پات به زندان وانه شده. من خدا رو شکر نه تو حالا پام به زندان رسیده و نه قرار برسه. سوسک سوسک سوسک
جون بسرم سوکس خودم کلید دارم بازش کن بازش کن میخوایی من باز کن نه ناخون جونش کن زود بازم یه جون دیگه یه چیزی وزیره چیه درش بیا عکس بده ببینم کریم این که منم میشناسی؟ اینا هم که مامان و بابان عکس ما اینجا چیکار میکنه؟ چرت و پرت نگید و از این به بعد حواست باشه وقتی یکی رو سوکس کردی اسلحه‌اش هم برداری ببین ریش قشنگ به نفعتی که حرف بزنی باور کن بابا من میگم نمیدونم چی بگم آخه تو عکس هم دیگه تو عکس نباشه منظورم اینه که این عکسی که چی کار میکنه من چه میدونم آخه نمیدونی ها اصلا میخوایی منو بزنی سر کار یه توطئه علیه من بله بگو حرف بزن خب یه چیزی بگو چیزی ندارم چی بگم حرف مفرزم بگو تو باید به من بگی که با کی ارتباط داری برای کی داری کار میکنی یالا بگو اگه یه گوله تو مغزت خالی میکنی تا آخر عمرت نتونی حرف بزنی نه اگه میخوان کریمو بکشین اول منو بکشین مثل که بعدم نمیگه نه بابا هیچی نمیدونه راست میگی اول تو رو میکشم میگی یا نه نه یعنی چی با زهره خانم کاری نداشته باش به جای زهره خانم منو بکش راست میگه با اینو بکش آره خب بدم نمیاد با اون صندلی که تو صورت من زدی بهتر اول حساب تو رو برسم عشقه تو بخون حالا من یه چیزی گفتم داداشش اینه منو چرا بخوای بکشی باشه منم که منم تو باز چی برشی این آوردی اولا این خودش دستم با خواهر من چی کار داری کار ندارم تو غلط کردی برش توشی آوردی خیلی داری داد میزنی سر منو دیگه پرمزنی دیگه من خودم تایی میندازم عطل متل توتوله گاو حسن چجوره یک زن کردی بسون اسمشو بذار عمقزی جمع کن بابا تو گیر دادی میخوای منو بکشی عمقزی منم تو گاو حسنی عمقزی منم کجا بودم؟ عمقزی عمقزی من بودم تو عمقزی چی بود؟ دور کلاش قرمزی خاچین خاچین یه پا تو ورچین اشتباه شد بابا اشتباه شو مردی عمقزی بابا با عمقزی کتی خانم امو جورجیک اینا چجوری منو پیدا کردن من راضی به زحمت نبودم این وقت شب کتی خانم خدا رو شکر چیزیتون نشده من داشتم از نگرانی میمردم قربونتون برم من مجبور شدم از این تئاتر بزنم بیرون به خاطر یه بیمار چیزیتون که نشده با منه من اینجا ما وای خدا رو شکر گارسیا من اینجا از دست من ناراحتی؟ بازم آدم کشتی بازم خون خون ریزی بازم کشت و کشتار دست شما درد نکنه وظیفه‌ام بود جورجی جریان چیه؟ بذار بچه ها رو معرفی کنم میشناسمشون؟ نه نمیشناسی کنتس ولنتینا تروشکوا کنچی؟ کونت رحمانوف و کونت کوپرین منم گراندوک اسمینوف هستم شما جاسوسین ن
دوستان عزیز، اعضای محترم شورای سلطنت روسیه، ممنون از اینکه دعوت ما را پذیرفتید و در این مکان مقدس کلیسای سن نیکولاس از گرد هم آمدید. همونطور که میدونید بعد از کشف هویت خیانتکاران و خبرچین‌ها در داخل شورا، با تصمیم شورا و برخلاف تمایل قلبیمون اقدام به استخدام یک قاتل حرفه‌ای برای حذف فیزیکی یک نفر از دوستان سابقمون کردیم. اما آرشیدوک کلینکوف خائن پیش از مرگ اطلاعاتی در اختیار کریم و این دوستشون گذاشتن که منجر به وضعیتی شد که میبینید. اعضای ارشد شورا در مسکو که از ابتدا در جریان امور بودند و بسیار هم نگران بودند، سرانجام امروز بعد از ظهر تصمیم نهاییشون رو به ما ابلاغ کردند. تصمیم اینه که تزار رو در جریان کلیه امور قرار بدیم. کریم توکلی، یا بذار تو رو به اسم واقعی صدا کنم، نیکیتا ایوانوویچ رومانوف، تو تزار روسیه بزرگ هستی. الکسای کوچولو از اون قتل عام خانوادگی جان به در برد. دو گلوله که به طرف شلیک شد به مدال سلطنتی برخورد کرد. یه سرباز بلشویک مخفیانه بدن نیمه جان الکسای رو پنهان کرد و اونو به نیروهای وفادار تزار رسوند. شورای سلطنت شایعی در مورد زنده موندن پرنسس آناستازیا بر سر زبان‌ها انداخت و توجه همه رو به آناستازیای دروغین جلب کرد. الکسای حاضر به ترک روسیه نشد و تا زمان مرگش در 1953 با نام مستعار در مسکو زندگی کرد. تنها فرزندش ایوان الکسیویچ، حاصل ازدواج اون با پرنسس ویرا کاندرتیفنا در 1937 به دنیا آمد. پسر اون نیکیتا ایوانوویچ آخرین رومانوف در 1973 متولد شد. نیکیتا فقط یک سال کنار پدر و مادر واقعیش زندگی کرد. کریم، نیکیتا، نیکیتا، دستو بده من. ایوان الکسیویچ یعنی پدر تو با مادر شاهزاده خانم ناتالیا گارینسکایا تا 1974 تو مسکو زندگی کردن تا کاگب ردشون رو پیدا کرد. اما قبل از اینکه دستگیرشن ما تونستیم تو رو نجات بدیم و بیاریم جایی که هیچ کس فکر نمیکرد، زیر گوش اتحاد جماهیر شوروی یعنی ایران. چطوری نکیتا؟ یعنی شما از اول؟ بله، ما تو رو خانواده توکلی که مورد اعتمادمون بود سپردیم و از هممون تو محل مستقر شدیم که همیشه مواظبت باشیم. یعنی منم پرنسسم؟ نه خیر، شما دختر خانواده توکلی هستیم. البته شأن شما از یک پرنسس بر ما بیشتره. پدرخونده و مادرخوندهت خیلی آدمای خوبی بودن، ولی تو با دوستای نواب گشتی، کشیده شدی سمت کار خلاف. سعی کردیم کمکت کنیم ولی دست از کارای خلاف نمیکشیدی. حقیقت هم اینه که خلافکار با استعدادی نبودی. اگه دست خودت بود تا آخر عمر تو زندون میموندی. ما همیشه مجبور بودیم کمکت کنیم. خب چرا اینو زودتر به من نگفتی؟ مردم روسیه همیشه خانواده رومانوف رو دوست داشتن. حکومت هم خطر رومانوفا رو همیشه جدی گرفته، برای اینه که جونتون همیشه در خطره. همه چیز حاضره. پاشو پاشو بریم، خیلی کار داریم. بشنیم چیکار کنیم؟ بناشو خیلی کار داریم.
چیه؟ دوستان با تزار خداحافظی کنیم، مینیبوس دم در منتظره. تزار شدی که داداش، ولی من دلم شدید واسه اینجا تنگ میشه. منم همینطور. من قراره جایی بریم. یعنی چی؟ روسیه دیگه. روسیه ناسلامتی تزاری ما. رئیس جمهور روسیه هم نشسته، شما تشریف ببرین. حکومت رو دولتی تقدیمتون کنه بره. نمیده. معلومه که نمیده. یعنی چی؟ اوضاع باید مساعد بشه. باید صبر کنی تا اوضاع مساعد بشه. من مطمئنم که اوضاع مساعد میشه. خب شاید نشه. میشه. اینا رفتنیان. من روزی رو میبینم تو مسکو تو کاخ کرملین جلوشش هزاران نفر تاج گذاری میکنی. تا اون روز بعد صبر کنی. بابا اینا وعده سر خرمن، الان به ما بگو تکلیفمون چیه. الان میریم زندگیمونو میکنیم. یعنی چی؟ یعنی همینجور خوش که خوش بی پول؟ مجموعه جواهرات سلطنتی خانواده رومانوفا یک گنج واقعیه. به به، کجاست اون وقت این جواهرات سلطنتی؟ سن پترزبورگ. سن پترزبورگ. سن پترزبورگ. البته خیلی دنبال اون گنج گشتن پیداش نکردم. اومدم. اما اگه انشالله ما رفتنی شدیم، ما میگردیم شاید پیداش کنیم. ببین خوب حداقل یه خورده چیزی بده ما از این حالا خوب حالا خونی در بیان. اوضاع مالی جبهه سلطنتی روسیه اصلا مساعد نیست. ببین حداقل یه ساعت و من چیزی دستی به ما بده. فردا گاتا میپذیم، منتظرتم. آقای تزار بی خیال، بیا من یه پیشنهاد دارم. بیا این شیرنی تزاری تو به ما بده. الان کله پاچه یعنی حالی میده. چیز شد؟ ماشین جا مونده دم خونه کتی. برو بابا تو الان اتوبوس میره. پروسس به دراماتیک به عنوان دیالوگ نارسیسیسم شخصی عکاس. همینه. اصلا دنبال این حس بودم تو این عکس. نارسیسیسم. آفرین. نه واقعا من پیش پیشگاه ربانو هنر احساس مسئولیت فرشا لباس رو بپوش بریم خونه. وایسا ببینم این چه رفتار احمقانه ای که میکنی. چیکار کردم؟ اگه زدمش حقش بود، به خاطر اینکه غیرت دارم، ناموس دارم، اجازه نمیدم زنم با یه مش آدم نرخر غریبه بگرده در این محیطای کثیف هنری. بیا بریم خونه. هرچه تو تزاری چرا سیبیلا رو زدی؟ چیکار کردی؟ شیری یا روبا؟ خلاص؟ خلاص. آبه توبه خیلی جواب داد، گفتم به ترکی. بیا بشین، بیا بشین شیرینیشو بده آزاد شدی. من معذرت خواهم، شما یه شبه تزار شدی، یه بستنشوی به من دادی؟ ای چشه تو بگیر شیر کاکاوی که دیروز خوردی. ما که گذشت بدبخت ملت روسیه دهنی رو زبیست. بیده پای ماشین رو خالی کن.
همچی من این ماشینو گرفت؟ نه کادو داد به گرفته که پرنس بزنی زبط و تلویزیون شما کنی بابا بزن دست به زبط حیفه بیوانه بابا رنده خانم تیکه پاره میکنم آقا بیا این آتشخالاتو برده ساکمو میخوام بیا این تم بگیر اوه دست درد میکنم یه وقت نفروشیش چرا نفروشم اقید سوراخ سنبه دارم پول دانشگاه زهره رو کی میخواد بگیر میگم حالا که پک و پوزت معلوم شده یکم شکل باباتی ها خدا رحمتش کنه ولی اصلا به فکر بچهش نمید چرا دیگه میخواستی چی کار برات بکنه از کاگبه فرارت داده خب دستش درد نکنه ولی بعدش چی ما رو سپرده به آسایشگاه سالمندان روس مقیم تهران نه پولی نه چیزی آقا میتونست از اون گنج افسانهش یه خورو واسه اون میذاش اینجوری به پیسی نیفتی ولی الان که میگی به نظرم درسته هر قیافش معلوم آدم مزخرف بیغیرتیه هرشتی که بابا ما ولی دوستت داشته نگاه چی نوشته دیدار به روز قیامت نیکیتا اسم کلیسای روز قیامته اسم این نه بابا این کرملینه کرملین چیه بابا کلیسه اصلی سن پترزبورگه اسمش روز قیامته جورجیک بهم گفت خب اون وقت این یعنی که دیدار در کلیسای روز قیامت نیکیتا یا مثلا بیا به کلیسای روز قیامت نیکیتا بین نمیده من بهت گفتم رفیق رهنه رو یه مش گذاشتم زیر چونش فکش یه بر شد اونجا آره هوا هم خیلی گرما خیلی. راحت 40-45 درجه هست راحت به نظرم 50 درجه است میگم فکر نمی کنی نیکیتا اسم دختره حرف موف نزن نیکیتا با. اسم دختره ماشینی بوده واقعا برو بریم در ماشین قلف نمی کنی؟ در ماشین چه کار نمی کنم؟ قلف چطور؟ هیچی اینا اتوماتیک خودش قلف میشه برنامه چیه؟ هیچی من که راستش میرم سینما یه فیلم ببینم یه خورده از این حال هوای گنج اینا بیام بیرون بیا بریم نه بابا این گنج رو منم از کار زندگی انداخته بعد من رو پایان نامم کار کنم مهلتش داره تموم میشه بهت گفتم من دانشجو آره، فوقم آره. بس زنگ بزن دیگه قربان برم به زهره سلام برسون زهره خانوم نیکیتا انقدر غیرتی شهر ما خداحافظ آقا با شما چقدر شد؟ خواب دیدی؟ خیلی مهماندار خواهد از کشیدن سیگار خودداری نمایید پرواز خوبی را برای شما آرزومندیم آقای محترم لطفا بفرمایید بشینید کمربندتون رو ببندید صندلی هم به حالت اولیه برگرد بله حالا سن پترزبورگ رفتین؟ نه شما بودی؟ من که بعده بعده حالا واقعا خطرناک نیست آقای دکتر دکتر حسابی هستم بله آقای دکتر حسابی بله بله ابدا هیچ خطری نداره خانم اینا شایعات همه بله. اگه خطرناک بود من مادر خودم که لایپوساکشن نمیگردم که خانم بله جدی میگید؟ بله حالا انشالله رسیدیم سن پترزبورگ من از شهر این کنگره جراحان که خلاص شدم میبرم اونجا حسابی میگردونم اتون و بعد یک کلینیک تمیز لایپوساکشن میکنم ببینید چقدر بیخطره الان خیلی قربونتون برم لطف داشتم الان خیلی عملا هستش که سرپایی انجام میشه یه دوستی داشتم به اسم دکتر رامون کاخال ایشون پروستات رو سرپایی جراحی میکردن چی شدن ایشون؟ ایشون مردن تفلک در واقع امروزه خیلی ببینم شالاتون داری رو پایان نامت کار میکنی ره؟ من بذار توضیح بدم چی توضیح بدی؟ اومدم شما بفرمایید آقای کاپیتان سمت خونه خانه‌ت برای شما مال تو بابا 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 بابا
یه قاتل حرفه‌ای وقتی کسی رو میخواد بکشه و بهش شلیک میکنه، اول مطمئن میشه که جلیقه ضد گلوله تنش هست یا نه. دیدار به سن پیترزبورگ.